این باگت های فرانسوی شما رو میبره فرانسه. میخواین درستش کنیم؟ پس همراه باشید. سلام دوستان، به کانال من خوش اومدید. من بهاره هستم. امروز میخوایم با هم دیگه باگت درست کنیم، یه باگت فرانسوی. خب ابتدا مواد لازم. شما 6 پیمانه آرد آل پرپس احتیاج دارین که من از این استفاده کردم. خمیر ترش به مقدار 2 قاشق چایخوری، نمک 1 قاشق چایخوری، شکر 1 قاشق چایخوری، روغن مایع 2 قاشق غذاخوری و 5 پیمانه آب گرم. خب خمیر ترش رو اول اضافه میکنیم، خوب هم میزنم. بعد از اون شکر رو اضافه میکنم و سپس نمک. خب این مواد خشک رو ابتدا با هم خوب مخلوط میکنیم تا برسیم به آب. 5 پیمانه آب گرم. اصلا هم نترسید، به همین ترتیب که میبینین هم میزنیم تا جایی که من هیچ آرد خشکی نداشته باشم. ببینین همچنان باید این حسابی هم بخوره. خب این خمیر رو نگاه کنید که به چه غلظتی در اومد. به این ترتیب همینطور که میبینید هیچ آرد خشکی توی این مایع دیده نمیشه و من یه مقدار آبم باقی موند. یعنی برای 6 پیمانه آرد سفید خواستم 5 پیمانه آب بریزم ولی این مقدار زیاد اومد، بنابراین بین حدود 5 تا 5.5 مقدار آب. ببینید خمیر من بسیار شله، مثل خمیر فوکاچا برید که با هم درست کردیم که لینکشو اینجا میذارم. شما همچین خمیری خواهید داشت. حالا وقتشه که روغن رو اضافه بکنم. روغن رو اضافه میکنم. همینطور که میبینید یک خمیر بسیار شل هست. حالا این خمیر میره برای 24 ساعت تا 48 ساعت استراحت بکنه. 48 ساعت رو من پیشنهاد میدم که حتما انجام بدید، به خاطر اینکه تخمیر طولانی مدت باعث میشه که سوراخ‌های درون باگت شما بیشتر بشه و هر چقدر این اتفاق بیفته نون شما سبکتر میشه و بسیار خوشمزه تر. خب پس این مایع ما میره برای 48 ساعت استراحت. کجا؟ توی یخچال. بای بای. خب 48 ساعت تموم شد و بیاین نگاه کنین که چه اتفاقی برای خمیر افتاده. تادا! اوه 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 اوه. حبابا رو نگاه کن، هر حباب 20 امتیاز. این هم خمیر زیبای ما که ببینید چقدر ویبلی وابلی. به این صورت بعد دوستان عزیز با خمیر به آرامش رفتار کنید. ما نمیخوایم این هواها از بین بره. این حباب ها باید این داخل بمونه. حالا چاره چیه؟ باید سطح کار رو آرد بریزیم. آرد فراوان. همه جای خمیرمون رو آرد پاشی میکنیم، هیچ جای خیسی بیرون نمونه. به این ترتیب. خب حالا به وسیله کاردک اینا رو جدا میکنیم. خیلی آروم با احتیاط این عزیز دل رو بردارین بذارین اینجا. خب حالا باگت های ما آماده هستن که برن برای 10 دقیقه استراحت. روشون رو میپوشونیم و میذاریم که استراحت کنن. خب 10 دقیقه استراحت تموم شد. همونطور که میبینید حجمشون بیشتر شده و حالا به وسیله قیچی روشون برش میزنم. بعد از برش به دلخواه بهش کنجد میزنیم و میره توی فرن برای مدت 25 تا 30 دقیقه در درجه حرارت 400 درجه فارنهایت. خب انتظار به سر رسید. باگتا از تنور در اومد. به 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 به. رخش را بنگر. 1 و 2 و 3 و
4. حالا برش میزنیم ببینیم چی شده. اینم داخل کار. به به به. اینم پشت روی کار و توی کار که بسیار نرم و لطیف و خیلی ترد در خارج کار. به به. حالا امتحان کنیم ببینیم چطور شده. بافتش که عالی. رفتم تو فرانسه وسط پاریس به خاطر اینکه طولانی میشه میز که ببینید چقدر ویبلی